درود، وقتتون بخیر. خیلی خوش برگشتین با تحلیل آموزشی یکی از ارزهای آینده دار بازار در خدمتتون هستیم. چطوری بچه‌ها؟ خوبین؟ کیس هستم با آپدیت تحلیل ارز تون. خیلی خوشحالم که دوباره برگشتیم. عرضم به حضور شما که ما قبلا ارز تون رو آپدیت تحلیلی داده بودیم. گفته بودیم که ارز تون ممکنه در این ناحیه فقط بود. دقیقاً گفتیم یک واکنشی نشون بده و به سمت در واقع بالا بره. همونطور که می‌بینید همیشه گفتم این نوع بیسینگ ها رو باید به این صورت از این محدوده خب بکشیم. ولی خب به هر حال اینا رو یه جورایی چون تک کندر هستن و در راستای کندرهای ایارتی هستن، احتمال استاپ هانتینگشون خیلی زیاده که با یک شادو نیمچه شادو اگه نگاه کنید استاپ هانتینگ کرده. پس اینجا هیچ سفارش دیگه‌ای برای من نیست. از طرفی در واقع اگر نگاه کنیم یک الگوی رایزینگ ویج داشتیم که ما بهش میگیم تو RTM CP، فشردگی خیلی زیادی داشتیم و حالا بریکش کرده و داره یک روند نزولی به نظر من شکل میده. گفتیم آقا این ناحیه خوبی نیست برای خرید. حتی ممکنه در اینجا یک واکنشی داشته باشه و به سمت بالا حرکت کنه و این ناحیه گرونه، حتی ممکنه بالاتر بره ولی گرونه. باید فیبوناچی باهاش بیاریم بالا. اگر من بخوام فیبوناچی باز استفاده کنم بعد مشابه با این اینترنت خب مثل این که بله، اگر من بخوام مثلا باش از فیبوناچی استفاده کنم و ناحیه‌های دیسکانت زیر 50% در نظر بگیریم، تنها تقاضای رالی بیساری که بذارید من ایچیموکو رو خاموش کنم تا شما راحت‌تر در واقع ببینید، تنها تقاضایی که شما میتونید ببینید این رالی بیس رالی هست که در واقع دارید میبینید در قیمت محدوده 2.80 2.90 یا حتی $3 حتی ممکنه قیمت تا $2.28 هم بیاد و معلوم نیست. در کل از لحاظ ایچیموکو اگر نگاه کنیم ما اینجا یه قندیل هم داریم که پر نشده و این فضای چاله فضای کومویی این خالیه و احتمال پرشنش داریم. پس ممکنه قیمت حرکتش به این صورت باشه، یک رنجی بزنه و یک شارپی به اینجا سی پی بده، در واقعش میگن سی پی لیکویدیتی بده و داستان‌ها خاص خوش انجام بشه. ما همیشه سعی می‌کنیم فاندامنتال و تکنیکال رو در جهت همدیگه به کار ببریم. سعی می‌کنیم هم تکنیکال داشته باشیم هم فاندامنتال. مثلا به عنوان مثال من از لونا خیلی مثال میزنم، خیلی واسه این قضیه خیلی خوبه تو این قضیه که بحث تشخیص تکنیکال و فاندامنتال در کنار هم خیلی به ما کمک میکنه. اگر به من اجازه بدید که من لونا رو بیارم، نگاه کنید در اینجا لونا بود که در این قیمت های لونا $100 و $120 بود که همیشه خبر میومد که آقای دوکان بوده سازنده لونا هی داره بیت کوین میخره و همه خوشحال بودن چون داره حمایت میکنه. ولی وقتی تکنیکالی داشتیم میدیدیم که آقا این داره حالت الگوی سی پی آر تی میگیره، داره نقدینگی جمع میکنه و اینجا زیر ارده بلاکه و خیلی خطرناک میشه و یه بار این خط روند آلفونسو رو بریک کرد و یک چنج آف کاراکتر مت رو داد و بعد یه پولبکی زد و بعد ریخت. در واقع این پولبک هم استاپ هاند کرد و خیلی خطرناکه. از لحاظ تکنیکالی خب ریزشی بوده اون دیدگاهی که مثلا من برای دوستانم داشتم. بعد فاندامنتالی خیلی فکر کردم مثبته که این داره بیت کوین میخره، بیت کوین اومد میکنه. همیشه سعی کردم تو فاندامنتال دو حالت مثبت و منفی رو در نظر بگیرم. حالت مثبت دیدم براش خب همونی که دوستان دارم میگم، ولی حالت منفی که بیشتر به تکنیکال نزدیک‌تره اینه که داره پولا رو جمع میکنه و فلینگ ببنده و فرار کنه و اونجا بود که گفتم خطرناک. به خاطر همین به دوستان تایید کردم که آقا اینجاها فقط دنبال تایید باید باشید. پس حالا لحاظ فاندامنتالی بخوایم برای ارز تون، ارز تلگرام که خیلی محبوب شده در نظر بگیریم، این ارز چنج آف کاراکتر مت رو به ما داده. در کدوم کندر؟ در این کندر پول بکس زده. نگاه کنید چقدر قشنگ بوده. پول بکس زده به این سپلای زون و حالا حرکت خودش داره آغاز میکنه به نظر من برای ریزش بیشتر به ناحیه‌های دیسکانت. این ناحیه سمت قیمت خب $4 ممکنه مهم باشه ولی به نظر من حذف میشه چون خبر خیلی بده. میتونه خبر لحاظ فاند مثبت نگاه کنیم، باز تلگرام رو بیشتر بشناسن مردم جهان و میتونه خب خوب باشه از اون لحاظ، ولی به تکنیکال ما نزدیک نیست. دوستان عزیز، در جهت رشد کانال خودتون ممنون میشیم بابت لایک، سابسکرایب و کامنت های شما. لطفاً اسم ارزایی که تحلیل و خبری مهمش رو لازم دارید به انگلیسی تو قسمت کامنت با ما به اشتراک بذارید. اگر بعد نگاه کنیم میره دادگاه، داستان قضیه ریپر که دادگاه داشت درگیر بود. اگر قرار باشه این ارز آینده‌ای داشته باشه ما میتونیم در قیمت‌های
کم مثل $3 و قیمت‌های دیسکانت که زیر لول 50% هستن، تقاضاها رالی بیس ها این لول آن تاپ آف لوله، در این قیمت‌ها دنبالش باشیم. و اینکه اگر به این قیمت‌ها رسید، در قیمت $3 مثلا رسید، در قیمت 2.80 سنت رسید، باید دنبال تایید والو ترید یا چنج آف کاراکتر مت، هر چیزی که به ذهنتون میرسه باشید و با مدیریت سرمایه. چرا که 100% در بازار نیست و این اتفاقات بده، ولی به نظر من مثل داستان ریپل میگیره درگیر دادگاه. یه سری دوستان میگن خب سیزد هم زندان شد بعد آزاد شد. بحث سیزد فرق میکنه. سیزد استفاده داد از بحث مدیریت بایننس و بهترین کار کرد، با اون کارش ارز بایننس رو نجات داد و حتی اگر رفت درست یه تاثیراتی داشت، یک حرکت بسیار هوشمندانه‌ای کرد. اما راجع پاور ما نمیتونیم بگیم که آقا میتونه الان این خبر مثبت باشه، چون تکنیکالی منفیه و اگر نگاه کنیم میره تا درگیر دادگاه میشه. از نگاهی خیلی دوستان گفتن آقا 2 روز دیگه آزاد میشه، اصلا که قضات خبرش اومد، قاضی‌ها با واسه قوه قضاییشون دوباره مثلا زندانیشو تمدید کردن بیشتر تو بازداشتشو. یه پروسه خیلی طولانی میگه، گام‌های خیلی طولانی در واقع داره که خیلی طول میکشه و خیلی خطرناکه. پس به نظر من سیف سود کنید و در قیمت‌های دیسکانت دنبال خرید باشید. این دیگه بحثش به خود شما مربوط میشه، ولی اینجا دنبال خرید نباشید. ولی به نظر من اگه کسی که خب اینجا خریده باشه، فرض مثال $500 خریده، فرض مثال اگر بخوایم یه سودش رو حساب بکنیم مثلا در این تقاضا 500 تا خریده و حالا قیمت رسیده اینجا، با این خبر بعد اومده 90% خوب سود کرده، میتونه مثلا 500 تاشو بکشه بیرون، یا میتونه نه 500 خب این قیمت خریدن خب خیلی خوب بوده و افتادی میتونه مثلا یه 60% سودشو بکشه بیرون، سیو کنه. این دیگه چیز شخصی به خودتون مربوط میشه. میتونه ما اصل پولو بکشه بیرون، اون 90% سوده بمونه. خب این دیگه به خودتون مربوط میشه و من دخالتی تو این قضیه نمیکنم. ولی تحلیل من ریزشیه. تحلیل من برای ارزتون ریزشیه. چرا ریزشیه؟ چون روند ریزشیه. اگر روند از لحاظ دیدگاه آقای آلفونسو نگاه کنیم، روند از دیدگاه آقای آلفونسو مورنو نگاه کنیم، 2 قله رو به ما داده. بر اساس سوینگ سکندری آقای مایکل هاتسون 2 قله رو اصلا به ما داده. و بغیر از این اینجا یک دراپ بیس رالی هست که اول تایم های زده و حذف شده. 2 قله رو داده. احتمال این که روند خب بیشتر ریزشی هست به نظر من کلا دانه، چون طبق تعریف روند آلفونسو 2 حالت داره، یا 2 تا تقاضا حذف کنه روند ریزشی میشه، یا 2 تا سپلای زون حذف کنه روند سودی میشه، یا نه یک تقاضا حذف کنه و 2 قله بسازه خط روند آلفونسو روند نزولی. این تعریف روند از دیدگاه‌های آقای آلفونسو هست. پس در قیمت جالبی هم نیست و میتونیم یه جور موج شماری کوچیک هم برای خودمون حتی در واقع در نظرش بگیریم. موج 1 اینجا، موج 2 باشه، حتی میتونیم بگیم این موج 1 این موج 2 باشه، این موج مثلا 3 باشه، این موج 4 باشه و این موج 5 بلندتر از موج 3 هست. خب و این موج 3 بلندتر از موج 1. خب میتونیم این روش در نظر بگیریم. خب یه جور 5 موجی خاص خودش تو هفتگی داده. حتی یه چنل ها هم بکشیم و چنج آف کاراکتر مت رو داده، چاک فوتون، اصلا چاک کندلی فوتون رو بهش میگن و این به نظر من خیلی جاها کاربردهای خیلی خوبی داره. حالا ماهانه‌ش هم یه نگاهی بندازیم. خب یه چیز خوبی هم که داره بچه، اینجا یک تقاضای ماهانه هم بوده. من خودم تازه دیدم یک تقاضای ماهانه هم اینجا بوده. چرا تقاضای ماهانه است؟ چون اول تایم های زده، رالی بیس رالی سقف تاریخی زده، اول تایم های زده. خب یکم اینجا سخت شد، ولی باید چیکار کنیم؟ باز از فیبوناچی استفاده کنیم که ببینیم آیا این تقاضا برای ما ارزش داشته که خرید پله‌ای بزنیم یا نه. بذارید ببینیم. بله ارزش داشته، یه جورایی هم تو کل لول 50% بوده، جالب بوده. ولی به هر حال اجازه بدید یه خط روندی هم بر اساس سوینگ سکندری آقای مایکل هاتسون می‌کشیم. خب اجرایی داره این خط روند رو بریک میکنه. این هم خطرناک. کندل بعدی هم که OCHL بده، خب بعد می‌بینی یه پول بک به این سپلای زون ماهانه میزنه. بعد از اینکه پول بک رو زد تا این ناحیه همون بحث $3 این داستانایی که گفتیم امکانش هست بیاد. اینجا هم خب تاییدای والو ترید و دوباره به سمت بالا. اینا دیگه دیدگاهش با شما هست. ولی خب مثلا میتونیم حتی
بگیم مثلا موج 1 موج 2 تو ماهانه برای موج شماری برای خودش به نظر بگیم موج 3 موج 4 و بعد موج 5 مثلا میتونه برابر بزنه تا همین سپلای زون، حتی یا استاپ هانت کنه یه بالایی بزنه خیلی رو به دام بندازه و بعد دوباره ریسش کنه. با این حال ما باید در قیمت‌های مناسب بخریم. من دیگه هفتگی رو یه نگاهی دوباره بندازم بهش. هرچند 100% در تحلیل‌ها نیست، اینو بارها گفته شده، ولی به نظر من الان زیاد جالب نیست. حتی هفتگیشو نگاه میکنم زیاد جالب نیست و در ماهانه همینجوری داره وارد بولیش کانسلیشن خودش میشه. نه خوب نیست. این قیمت‌ها پس قیمت‌های دیگه مهم. اصلا که خب لحاظ تحلیل زمانی در ایچیموکو این قندیل هست که داره به ما در واقع نشون میده. در جهتی که جنسن اسپن بیر هم در قیمت $3.31 امکان تاچ شدن رو داریم و همینطور در قیمت‌های $2.50 میگم واقعا موضوع زیاد جالبی نداره. مثلا نگاه کنید این قندیل قشنگ نگاه کنید تحلیل زمانی پرش کرده با یه شادو، می‌بینید پرش کرده. پس چیزی که لحاظ تحلیل زمانی در چون می‌کنم میگیم چیز خیلی خوبیه، چیز بسیار مفیدی هست برای شما عزیزان. خب و به کارتون اومده باشه سیف سود فراموش نکنید. فومو براتون نداره. اصلا شاید فرض مثلا تحلیل من فعلا شما سیف سود کردید بعد گفتید اوه هولی شت فلان کریس رفت سقف زد حتی بعد شما رفت بالاتر دوباره بعد مطمئنشون بازار به شما فرصت میده، بارها به شما فرصت میده. همونطور که ریپر خیلی بارها بهتون فرصت داد، همونطور که فانتوم به 25 سنت دادید، یه دوستان گفتن عمرن 30 سنت رو ببینه، عمرن مثلا 25 سنت رو ببینه، اما دوست عزیز دیدید که فانتوم هم 25 سنت رو دید. خب پس 100% در این بازار نیست. خواهش دارم فومو براتون نداره، تعصب روی هیچ ارزی نداشته باشید. نمیتونیم از حقیقت ها بگذریم که الان خب بگیم تعصب ما اینه چون مثلا طرفدار آقای پاورتور هستیم بس ارزش باید روش کنه، غیر ممکنه ریزش کنه. نه این خیلی خطرناکه. احتمال پول بک گفتیم ممکنه داشته باشیم، به پول بک هم دور بزنه بعد وسط حالت سی پی تور حرکت کنه و یک حالت چنل تور باشه و بعد یهو لیکوید شه به سمت پایین که گفتیم و اون پایین هم گفتیم دنبال تایید باشید، یهو یک جا فول مارجین نزنید، مدیر سرمایه پله‌ای رعایت کنید. تو هر بازاری باید بدونید روی چی دارین سرمایه گذاری میکنین. خب ایده‌ای که دارن ایده خوبیه، یعنی کاری که میخوان انجام بدن در صنعت کریپتوکارنسی کار مهم و مفیدی حساب میشه، اما باید ببینیم که تا چه اندازه میتونن موفق بشن. تیم پرقدرتی داره و تونسته جذب سرمایه بسیار بالایی داشته باشه. از نظر مارکتینگ نسبتاً خوب عمل کردن، پیشرفت خوبی داشتن، با شرکت‌های نسبتاً بزرگی قرارداد بستن برای گسترش کارشون. عرضه در گردشش تایید شده است، میتونه رشد خوبی داشته باشه. و از اونجایی که دنیا همه جوره داره میره سمت غیر متمرکز شدن و بلاک چین، پس کاربرد میتونه بیشتر بشه. وقتی کاربرد یه ارز بیشتر باشه یعنی اهمیتش بیشتر میشه، باعث بهبود مقیاس پذیری میشه. مقیاس پذیری در صنعت کریپتوکارنسی خیلی اهمیت داره، چون باعث افزایش سرعت شبکه و در نتیجه افزایش تعداد تراکنش‌ها در ثانیه میشه. لطفاً اگه برات مفید بود این ویدیو رو برای دوستات هم ارسال کن. تو این کانال خبرهای مهم بازار، داده‌های آنچین و تحلیل ارزهای برتر بازار رو در سبک‌های مختلف براتون به اشتراک میذاریم. تو 2 تا ویدیویی که رو صفحه بهشون اشاره شده تحلیل ارزهای برتر با سبک‌های مختلف و تحلیل خبرهای مهم بازار رو براتون به اشتراک گذاشتیم. خب به پایان اومد این دفتر، حکایت همچنان باقی است. امیدوارم مطالب براتون مفید واقع شده باشه. بدرود.